خدای راستین، ای خدای من، ذکر تو و نام تو، وجود پربرکت تو بزرگترین نعمت زندگی من است. ای همه ترانه و عشق من، ای همه شادی من، هر زمان تو را به معنای واقعی باور کردم، به من همه چیز بخشیدی و همیشه این ندانم کاری های خودم و دوری از تو بوده که برای خودم مشکل درست کردم. مرا ببخش. تو چقدر مهربانی که باز هم مرا با لبخندهای زیبایت شادمان می کنی. تو ذهن پریشان مرا آرام و قلب بیقرارم را قرار و افکار شوریده‌ام را سامان می بخشی. خدای من، رشته زندگیم را به دستهای امن تو می سپارم. دوستت دارم آرامش من، دوستت دارم ای همه وجود من، عشق من، خدای من، جان جانان من. هزاران بار شکرت را برای تک تک لحظه های زندگیم به جا می آورم که با حضورت پررنگ و زیبا شده. خدای من، از آرامش و تعادل توست که من آرام و در تعادلم. از حضور بی قید و شرط تو در زندگیم من احساس امنیت و آسودگی می کنم. برای بودنت سپاسگزارم، برای حضورت سپاسگزارم. تو را می پرستم ای خدای راستین عاشق. بادا همان شوم که تو می خواستی از ازل شوم. سپاسگزارم.